یه دستگاه 180 تن کلیما ونتاس داریم تعمیرش میکنیم، نصب بولبرینگ ها رو انجام میدیم. یه موضوع جالب، اسلایدرش رو با هم دیگه چک کنیم. الان اسلایدر تو انتهای مسیر به سمت ساکشن هست، ته این دو جای رول برینگ های ساکشن هست، روتور نری، روتور مادگی. خب توی انتهای مسیر هست، یعنی روغن اسلایدر رو هول داده برده ته مسیر. در این حالت ظرفیت 100% هستش. خب اگر این بیادش بالاتر، میاد رو ظرفیت 75% و از رو ظرفیت 75 همینطوری جلوتر میادش، میاد رو ظرفیت 50 و در انتهای مسیر میادش رو حالت آنلود، بیبارش رو 25%. این کمپرسور کنترل ظرفیتش استپلس هستش، یعنی اگر شیر برقیاش نگاه بکنید، توی بعضی چیدرها نگاه میکنید که 2 تا شیر برقی نداره و در پوش خورده. تو این مدل کمپرسورها که با این روش استفاده میکنن، کنترل ظرفیت استپلس هست، بدون پله هست و ظرفیت ذره ذره تغییر میکنه، نه یک دفعه 25% ظرفیت بره بالا. البته این کمپرسور از رو 25 شروع نمیشه، از رو 33% شروع میشه ظرفیتش.